سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره در مورد چند تا واژه که در ارتباط با عطر و طعم شکلات هست باهاتون صحبت کنم. با من همراه باشید. ممکنه موقع خوندن کتاب‌های مربوط به شکلات یا مقالات مربوط به اون به واژه‌هایی مثل اسمل، آروما، تیست، فلیور، فرگرنس برخورد کرده باشیم که واقعا ندونید تفاوت اینها چی هسته. من اینجا خیلی خلاصه تفاوتشون رو و کاربردهاشون رو براتون میگم تا درک مطالبی که باهاش مواجه میشین با این واژگان براتون خیلی راحت تر باشه. خب اول واژگانی رو که کمترین کاربرد رو توی شکلات دارند رو بهتون میگم که حذف بشه و بریم سراغ رایج ترینش. ببینید فرگرنس معمولا برای عطر و اتکلون استفاده میشه و توی شکلات حالا تیست شکلات، بو کردن شکلات خیلی از این واژه استفاده نمی کنن. اما اگر جایی دیدین که در رابطه با شکلات از این واژه استفاده شد در واقع اشاره به یک عطر دلپذیر و عطر خوشایند از شکلات دارن اشاره میکنن. در شکلات معمولا از واژه اسمل هم استفاده نمیشه یا به ندرت استفاده میشه و جایگزین اسمل در واقع هم آروما و گاهی سنت هستش که جلوتر براتون کامل توضیح میدم. آروما در واقع توسط حس بویاییمون یا سیستم بویایی ما حس میشه و ما اون رو توصیف میکنیم. چه موقع این اتفاق میفته؟ وقتی که بسته‌بندی شکلات رو باز میکنیم و بوی شکلات به مشام ما میرسه و ما میخوایم اون رو توصیفش کنیم، اون رو با آروما یعنی از واژه آروما براش استفاده میکنیم. و یا حتی وقتی که شکلاتی رو برمیداریم و یک تکه از اون رو میشکنیم و نزدیک بینیمون قرار میدیم و اون رو بو میکنیم، میگیم که مثلا آروماش میوه‌ای هست، آجیلی هست، اسپایسی هست، اسموکی هست یا هر حسی که از اون شکلات میگیریم رو به اون صورت توصیفش میکنیم. من در مورد تیست کردن شکلات یک ویدیو جداگانه هم دارم، میتونید اگر بهش علاقه داشته باشین میتونید اون رو از طریق لینکی که داخل دسکریپشن براتون میذارم تماشا کنید. تیست در واقع حسی هستش که توسط جوانه های چشای ما درک میشه. در واقع میشه گفت همون مزه هست، مزه هایی که ما از یک خوراکی میتونیم درک کنیم که این مزه ها میتونه تلخی باشه، شیرینی باشه، ترشی، شوری و یا طعم اومامی باشه. حالا بریم سراغ فلیور که بیشترین کاربرد رو در تیست کردن شکلات داره. در واقع فلیور رو میتونیم با عنوان طعم ازش یاد کنیم. فلیور در واقع ترکیبی از تیست و آروما هستش که تحت تاثیر دما و حتی بافت شکلات این فلیور تغییر میکنه. حالا به چه صورت؟ ببینید آروما زمانی هستش که شما شکلات رو جلوی بینیتون قرار میگیرین و یک بویی رو ازش استشمام میکنید. تیست زمانی هستش که شکلات رو داخل دهانتون میذارین و مزه اون رو حس میکنید. اما فلیور زمانی هستش که شکلات رو داخل دهانتون میذارین و اگر زمانی که شکلات رو داخل دهانتون گذاشتین بینیتون رو بگیرین و اجازه ندین که از طریق بینی تنفس داشته باشین، تنها چیزی که حس میکنید تیست شکلات هست. اما اگر بیاین بینیتون رو رها کنید و در عین حال که دارین با زبونتون شکلات رو تیست میکنید تنفس هم داشته باشید،
یک عطر و طعمی رو در کنار جوانه‌های چشاییتون از طرف بینیتون میتونید حس کنید که اون میشه فلیور شکلاتی که داریم تیستش میکنیم. در واقع به همین دلیلم هست که برای اینکه فلیور شکلات رو تشخیص بدیم ببین بهتره که فضای داخل دهانتون یه کمی گرم باشه که شکلات رو که داخل دهانتون میذارین شروع به آب شدن کنه و فلیور اون کاملا توی فضای دهنمون پخش بشه که بتونیم اون رو تشخیصش بدیم. همونطور که گفتم دما روی حس کردن فلیور تاثیر داره، یعنی باعث میشه یه سری ترکیبات فرار از شکلات آزاد بشه در حین آب شدن شکلات داخل دهانمون و ما اون رو خیلی راحت حسش کنیم. بافت شکلات هم توی حس کردن فلیور تاثیر داره. ببینید هرچی ذرات اون دونه کاکائو ما یا کوکوسالید ما ریزتر باشه، وقتی ما اون رو داخل دهانمون میذاریم و شکلات شروع به آب شدن میکنه، جوانه‌های چشایی ما خیلی راحت‌تر اون طعم و مزه شکلات رو میگیره و در عین حال در کنارش اون عطر خودش رو با بالا رفتن دمای شکلات آزاد میکنه و ما فلیور اصلی شکلات رو میتونیم درک کنیم. در واقع شکلات هم مثل قهوه فلیورهای مختلفی داره و اگر سرچ کنید میتونید چاکلت فلیور ویل رو پیدا کنید که یک چرخه رو براش طراحی کردن. فلیورهای اصلی که داخل شکلات وجود داره فروتی، ناتی، اسپایسی، ارثی، هانی، باتری، میلکی، اسموکی و خیلی فلیورهای دیگه هست که اون یک بحث کاملا مجزا و بیشتر از اینکه تئوری باشه جنبه عملی و ترینینگ داره، یعنی باید براش تمرین کنیم، یک جورایی باید جوانه‌های چشایی و حس بویایی خودمون رو تربیت کنیم برای تشخیص مزه ها و عطرها و رایحه های مختلف. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه هم بودین. اگر کانالمون رو دنبال نمی‌کنید اما به موضوعات شکلاتی علاقه‌مند هستید حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید.